سلام، خوش اومدید به یوتیوب من آیدا هستم. امروز تو استانبول اومدین صبحانه تو منطقه اروپایی محله شکمجه. این منطقه اسمش فاطمه هستش، نزدیک شکمجه گردی. و اینجایی هم که اومدید برای صبحانه اسمش لاف گاردن هستش و اینم منوش. به طرز باور نکردنی هر غذایی که هر محصولی که توی صبحونه آوردن رو ما پسندیدیم، خیلی خوشمزه و تازه بود. پیشنهاد میکنم حتما راهی فرم افتادیم برا یه سر بزنید.
بود.